امروز میخوایم شما رو ببریم به قلب جنایت‌های خیابونی و قاتل‌های سریالی عجیب و غریب. قاتل‌هایی که با کاراشون تونستن رعب و وحشت عجیبی تو دل مردم دنیا به وجود بیارن. قاتل شماره 1 تد باندی یا معروف به قاتل اتو کشیده و دوست داشتنی. تئودور رابرت باندی که به تد باندی مشهور بود یک قاتل زنجیره‌ای آمریکاییه. باندی در دهه 1970 و احتمالاً قبل از اون زنان جوان بسیاری رو ربوده و با آزار و اذیت اونها رو به قتل رسوند. بیش از یک دهه انکار اون به 35 قتل انجام شده در 7 ایالت بین سالهای 1974 تا 1978 اعتراف کرد. مجموع قربانیان واقعیش ناشناخته است و احتمالاً خیلی بیشتر از آمار داده شده است. طبق بررسی ها 150 قتل به اون نسبت داده شده. دوران کودکی باندی با اسم تئودور رابرت کاول تو 24 نوامبر 1946 تو مؤسسه الیزابت که در برلینگتون ورمانت برای مادران مجرد خدمات ارائه می‌کرد به دنیا اومد. هویت مادرش مشخص بود، اما هویت پدرش هرگز با قاطعیت روشن نشد. باندی خوش قیافه و دارای شخصیتی کاریزماتیک توصیف شده بود. این دو شخصیت به اون تو جلب اعتماد قربانیاش کمک میکرد. تو موارد بسیاری اون تو مکانهای عمومی در قالب کسی که آسیب دیده یا معلولیت داره به زنان نزدیک میشد و از اونا برای انجام کاری کمک میخواست، مثلا برای حمل چند کتاب یا پرسیدن آدرس و از اینجور موارد. اون از این ترفند برای کشوندن اونا به یک مکان خلوت استفاده میکرد. تو مواردی اون در قالب پلیس یا مأمور آتش نشانی ظاهر میشد و از قدرت قانونی جعلیش برای همراه کردن قربانی استفاده میکرد. تو بعضی موارد اون بارها به محل انجام جنایت برمیگشت و هر بار ساعتها با آراستن جسد و معاشقه با اون مشغول میشد. این ملاقات با اجساد در حال پوسیدن تا زمانی ادامه پیدا میکرد که تعفن جسد یا حمله حیوانات وحشی نزدیکی بیشتر با جسدها رو غیر ممکن میساخت. نکته جالب تر از همه اینجاست که اون حداقل 12 قربانی رو سر بریده و تو مواردی سر بریده رو برای مدتی به عنوان یادگاری تو آپارتمانش نگه می‌داشت. اما تو موارد معدودی باندی نیمه شب به خانه قربانی وارد میشد و با ضربه‌های کشنده زنها رو تو خواب می‌کشت و سرانجام باندی تو ژانویه 1989 تو زندان ایالتی فلوریدا با صندلی الکتریکی اعدام شد. قاتل شماره 2 جفری دامر یا معروف به قاتل سریالی آدمخوار. اون اولین قتل خودشو تو سال 1978 و تنها چند روز از فارغ التحصیلی دبیرستانش گذشته بود که مرتکب شد. دامر پسری 19 ساله به نام استیون هیسکو که همکلاسی خودش بود رو به خونه خودش دعوت کرد، اما اونو کشت چون نمیخواست خونه رو ترک کنه و اونو تنها بذاره. اما در نهایت جفری بعدها تو دانشگاه اوهایو حضور پیدا کرد، ولی بعد از 2 ترم اخراج شد و به ارتش آمریکا ملحق شد. اما بعد از 2 سال به علت نوشیدن بی‌رویه الکل از ارتش اخراج شد. بعد از این واقعه به فلوریدا رفت چون نمیتونست با والدینش روبرو بشه و از سرما خسته بود. والدین اون از بنیانگذاران مسیحی بودن و زمانی که جفری 18 سال داشت بعد از سالها درگیری از هم جدا شدن. جفری مابین ژوئن سال 1978 تا 1991 17 مرد رو به نحو فجیعی سلاخی کرد. همچنین علاقه زیادی به آدمخواری داشت چون باور داشت که با خوردن گوشت قربانیاش اونا دوباره درون خودش زنده میشن. اون سرانجام به حبس ابد محکوم شد و در 28 نوامبر 1994 به دست همسلولیش کریستوفر اسکارور که خودش هم به جرم قتل زندانی بود با ضربه میله فلزی کشته شد. و اما قاتل سریالی شماره 3 خفاش شب که تو مدت زمانی برای خودش کلی سر و صدا به پا کرد و شده بود کابوس زنها و دخترای ایرانی، غلامرضا خوشرو معروف به خفاش شب یا خوناشام شب‌های تهران قاتل زنجیره‌ای اهل ایران بود. آذر ماه سال 1342 تو یکی از روستاهای فاروج به دنیا اومد.
تو 9 سالگی از خانواده‌اش جدا شد و به دست زن دیگه‌ای برای نگهداری سپرده شد. خفاش شب به مدرسه نمیرفت و زنی هم که اونو نگه می‌داشت برای اینکه خانواده اصلیش نتونن آدرسشون رو پیدا کنن مدام تغییر مکان میداد. خفاش شب از 13 سالگی شروع به دزدی کرد و برای اولین بار دور میدان توپخانه محتویات یک خودرو رو سرقت کرد و دستگیر شد. اونو به کانون اصلاح و تربیت میفرستن و این سرآغاز سوابق مجرمانش بود. 17 فقره سابقه سرقت تو کارنامش داشت و بیشتر سالهای زندگیشو تو زندان گذرونده. بازپرس پروندهش میگه اون هیچ احساسی نسبت به هیچ چیز نداشت و مثل یک مرده متحرک هیچ اثری از خشم، ناراحتی و سایر عواطف انسانی توش وجود نداشت. صرفاً بعضی وقتا لبخند بی‌تفاوتی به لب داشت و وقتی با پدر و مادر خانواده‌اش توی دادگاه مواجه شد کاملاً بی‌تفاوت بود و هیچ واکنش خاصی نشون نداد. اون تو تهران ازدواج کرد اما در پی بد اخلاقیاش همسرش ازش جدا شد. غلامرضا خوشرو موقع مسافرکشی بعد از سوار کردن دخترای جوون و زنان خوش قیافه اونا رو به محل خلوتی میکشوند و پس از سرقت وسایلشون و آزار و اذیت کردن اونا تومای خودشو به قتل میرسوند و بعد اجساد اونا رو تو محل خلوتی میسوزوند. غلامرضا خوشرو 22 مرداد 76 ساعت 7:45 در 4 دیوار انبار ورزشگاه آزادی در حالی که روی کاغذ نوشته بود به هیچ کس بدهکار نیستم و از کسی طلبکار نیستم و از همه طلب بخشش دارم، در شرایطی که 214 ضربه شلاق خورده بود پای چوبه دار رفت و به دار آویخته شد. و اما قاتل شماره 4 آیلین ورنوس. آیلین توی خانواده 3 نفره به دنیا اومد. بعد از تولد آیلین پدر خانواده اونا رو ترک میکنه چرا که تحت تعقیب بود و مادر آیلین هم تو 4 سالگی اونا رو ترک میکنه و آیلین تنها توسط پدر و مادر بزرگش بزرگ شد. پدر بزرگ اون مدام اذیتش میکرد و وقتی در حال کتک زدنش بود اونو وادار به کارهای عجیب میکرد. اون همچنین برای دریافت مواد و سیگار و غذا تو مدرسه و خیابون مجبور به انجام کارهای ناشایستی میشد. پدر بزرگ آیلین اونو به فردی میفروشه و اون شخص خریدار که دوست پدر بزرگش بوده مدام اونو مورد آزار و اذیت خودش قرار میداد. آیلین هم از دست اون فرار کرد و به شهر دیگه‌ای رفت و ازدواج کرد اما طولی نکشید که طلاق گرفت. الان اون دیگه بزرگ شد و کارشو به عنوان دزدی و فروش مواد و غیره تو خیابونها شروع کرد. بعد از مدتی اون اولین قتلشو شروع کرد و تو دادگاه دلیل قتلشو دفاع از خودش بیان کرد. در نهایت اون تو سال 2002 میلادی به جرم قتل حداقل 7 مرد اواخر دهه 1980 و اوایل دهه 1990 میلادی اعدام شد. قاتل شماره 5 جان وین گیسی، یک قاتل زنجیره‌ای و مجرم آمریکایی معروف به دلغک قاتل بود که حداقل 33 مرد و پسر جوونو مورد آزار و اذیت خودش قرار داد و اونا رو به قتل رسوند. گیسی تو بیمارستان‌های کودکان و رویدادهای خیریه با عنوان پوگ و دلغک یا دلغک وصله‌ای شخصیت‌هایی که خودش طراحی کرده بود برنامه اجرا می‌کرد. گیسی با مادر 2 خواهرش صمیمی بود اما رفتار مناسبی با پدرش نداشت. پدرش یه فرد الکلی بود که خانواده‌اش مورد آزار و اذیت روحی قرار میداد. گیسی تو سال 1968 به دلیل آزار دادن پسر نوجوانی به 10 سال زندان محکوم شد اما 18 ماه رو بیشتر سپری نکرد. اون اولین قربانی خودشو تو سال 1972 به قتل رسوند. تا پایان سال 1975 2 قتل دیگه انجام داد و حداقل 30 قربانی بعدی و بعد از طلاق از همسر دومش تو سال 1976 به قتل رسوند و در نهایت گیسی تو 13 مارس 1980 به اعدام محکوم شد. نظرتون چیه دوستان؟ به نظرتون قاتلین سریالی چرا این کارا رو انجام میدادن و دلیل این کارشون چی بوده؟ توی کامنت ها حتما برامون بنویسین و اگر به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستید ما رو دنبال کنید و زنگوله رو هم فعال کنید.